سلام دوستان عزیز، یه جمعه دیگه و یه لایو دیگه اومدیم منزل خونه های شما با سوالایی که از ما میشه. میخوایم این رو جواب بدیم به همراه همکارام و ممنون از دوستای عزیز که جوین شدن به ما. لطفا خودتون رو معرفی کنید. سلام عزیزان، من پروا هستم از شیکاگو. خیلی خوشحالم که امروز در خدمتون هستم و باهاتون در واقع سعی میکنم که همراه باشم و جواب سوالات شما عزیزان رو بدم. درود بر شما. ملی هستم از تگزاس. انشالله بتونیم جوابای سوالاتون رو به خوبی بدیم. انشالله. ایشالله. سوالی که دوستان خیلی میپرسن اینه که سرمایه گذاری در این بیزنس به چه صورته؟ ملیه جان اگه میشه لطف کنید. سرمایه گذاری در این بیزنس به این شکل هستش که وقتی که شما بعد از به اصطلاح وارد دوره ترایال شدین، تو اون دوره تصمیم گرفتین که وارد این سیستم بشین، یک کوچینگ کال دارین که با یک کوچ با سابقه صحبت میکنید. ایشون به شما توضیح میده که به چه صورت باید سرمایه گذاری کنید و پکیج های سرمایه گذاری رو به شما معرفی میکنه. این پکیج های سرمایه گذاری از $2,000 هست تا $12,000. بستگی به این داره که شما چه میزان توانایی مالی داشته باشین و یا چه میزان بخواین خودتون سرمایه گذاری کنید، چون بعضیا اول با سرمایه کم میان بعد اضافهش میکنن، ولی شما هرچه بیشتر خب سرمایه گذاری کنید قطعا کامیشنی که میگیرین بیشتر میشه، مثلا 2 برابر 3 برابر. و این پکیجا یک به اصطلاح محصولاتی هستش که های تک هست و برای سلامتی شما خوب در واقع برای سلامتی هستش. و این سرمایه گذاری در واقع شما یه محصولی رو میخرین و به شما برای شما ارسال میشه، یعنی شما اینو دریافت میکنید. اینجوری نیستش که شما یه سرمایه گذاری کنید و در مقابلش چیزی دریافت نکنید مثل خیلی از بیزنس های دیگه. و همراه این در واقع سرمایه گذاری یک بیزنس آیدی به شما داده میشه که بین المللیه و شما با همون میتونید این کار رو ادامه بدین. حالا اگه چیز اضافه لازمه بگین، اگه نه که سوال بعدی رو جواب بدین. پروا جان میخواستم شما نقش بیزنس آیدی رو اگه میشه بیشتر توضیح بدین. همطور که ملیحه جان اشاره کردن، بعد از سرمایه گذاری ما بیزنس آیدی بین المللی دریافت میکنیم. حالا این بیزنس آیدی بین المللی چی هست؟ بیزنس آیدی یا همون شناسه تجاری یکی از مهمترین و در واقع لازم ترین چیزهایی هستش که ما بتونیم بیزنسمون رو شروع بکنیم. حالا این بیزنس آنلاین باشه یا آفلاین باشه فرق نمیکنه. برای شروع هر اعتبار کارمون رو با اون ثابت بکنیم و در واقع بتونیم با اون حرفه‌ای‌تر کار بکنیم. اینجا چون ما داریم به صورت آنلاین کار میکنیم، این بیزنس آیدی بین‌المللی ما خب برای کار آنلاینمون هست و از طرف یک نهاد رسمی یا از طرف کلا یک دولت در واقع این بیزنس آیدی ارائه میشه. حالا چون ما اینجا با یک نهاد رسمی در ارتباط هستیم، ما بیزنس آیدیمون رو از طرف این نهاد رسمی دریافت میکنیم که یک کمپانی ژاپنی در ژاپن هستش که کمپانی مادر هست و ما رو ساپورت میکنه. در واقع این بیزنس آیدی رو ما از طرف این کمپانی هست که به ما اعطا میشه و دریافت میکنیم و میتونیم با اون کارمون رو بهش اعتبار ببخشیم و بتونیم توی پیج هامون فعالیت بکنیم. و مسئله بعدی که خیلی اهمیت داره داشتن بیزنس آیدی این هستش که میتونیم به خدمات مالی دسترسی داشته باشیم. یعنی چی؟ یعنی وقتی من کار میکنم به صورت آنلاین، به هر حال باید یک حقوقی، حالا یک چکی دریافت کنم، به هر حال بستگی داره که حالا کجا شما دارید فعالیت میکنید و این در واقع دسترسی من به امور مالی از طریق همین بیزنس آیدی هستش که بر اساس اون کاری که من انجام میدم برام چک صادر میشه یا اینکه این پول به حساب من واریز میشه. این در واقع خیلی خیلی مهم هستش که ما بتونیم این بیزنس آیدی رو داشته باشیم تا اینکه کارمون به صورت حرفه‌ای‌تر انجام بشه. و مسئله بعدی این هستش که در
سوشال مدیا بتونیم از طریق پلتفرم های بین‌المللی فعالیت بکنیم، مثل گوگل، پینترست، یوتیوب، فیسبوک و چند تا پلتفرم دیگه که ما از طریق همین بیزنس آیدی میتونیم به صورت بین‌المللی فعالیت بکنیم و کسب درآمد بکنیم. و مسئله مهمتر که خیلی خیلی مهمه برامون هستش که از طریق این بیزنس آیدی یا شناسه تجاری میتونیم مالیات بدیم، چرا که کسی که درآمد داره بالاخره باید مالیاتش رو پرداخت بکنه که این دادن مالیات بر اساس هر کشور و قوانینش فرق میکنه. و من که آمریکا دارم زندگی میکنم، ما فرم 1099 داریم که آخر سال این فرم به ما ارسال میشه از طرف کمپانی و میتونم بر اساس اون خرج و مخارجی که داشتم و درآمدم اینا رو حساب کتاب بکنم و مالیاتم رو پرداخت بکنم. و مسئله باز هم خیلی مهم میخوام بهش اشاره بکنم، این هستش که ما میتونیم این پیجمون رو، برندمون رو حفاظت بکنیم با این بیزنس آیدی، چرا که اگر خدا نکرده بعضی از پیج ها هستن که اسکم هستن و پول مردم رو بالا میکشن و به دلایل مختلف، به بهانه‌های مختلف و مردم بهشون اعتماد میکنن. اگر بخوان از طریق این یه سری دادگاه یا به هر حال بخواد پیگیر باشه، خب دستشون به جایی بند نیست. ولی همین بیزنس آیدی که من دارم یا همون شناسه تجاری در واقع من رو حفظ میکنه، حفاظت میکنه. به هر حال من یک فرد واقعی هستم و با این بیزنس آیدی اگر اتفاقی بیفته میدونم که بیزنس من ثبت شده و میتونم با اون ثابت بکنم که من یک فرد حقیقی هستم و میتونم در واقع این پیج خودم رو، برند خودم رو حفاظت بکنم. در واقع داشتن بیزنس آیدی به من به صورت یک اعتباری به من میده که به صورت حرفه‌ای‌تر کار بکنم در میادین بین‌المللی و کسب درآمد بکنم. امیدوارم که جواب سوال شما عزیزان رو داده باشم. خیلی خوب و مفید، خیلی کامل جواب دادی. سوال دیگه که از ملیحه جان داشتم اینه که آیا هر ماه باید سرمایه گذاری کنیم؟ خیر، ما فقط یک بار، اونم در بعد ورود به این سیستم، سرمایه گذاری میکنیم و دیگه نیازی نداریم که هر ماه یا مثلا فصلی و اینا بخوایم سرمایه گذاری کنیم. مثل بعضی از بیزنس ها که اگر شما هر ماه یه فروشی نداشته باشین، تمام اون امتیازات و رنگ ها و اینایی که دارین از بین میره، در حالی که تو این بیزنس همچین چیزی نیست. شما اگر حتی چند ماه هم کار نکنید، مثلا به دلیلی دلتون نمیخواد کار کنید، به دلیلی در اون مقطع زمانی نمیتونید فعالیت داشته باشین، اون هیچ مشکلی برای شما ایجاد نمیکنه. با همون رنگ، با همون امتیازاتی که دارین دوباره میتونید شروع کنین. درسته ممکنه که شما خودتون بخواین که سرمایه گذاریتون رو افزایش بدین برای اینکه بتونین کامیشن های بیشتری بگیرین، ولی این به صورت اجباری نیست، اختیاریه و اون بستگی به خودتون داره. ما هیچ، در واقع توی این بیزنس ما هیچ اجباری در هیچ زمینه‌ای نداریم خوشبختانه. این یکی از بالاترین امتیازاتیه که این بیزنس داره. خیلی ممنون از توضیحات کامل و مفیدت ملیحه جان. و اگه دوستان واقعا مایلن که بیان و این بیزنس رو، اگه مایلن بعد بیان اسم ایمیلشون رو وارد کنن به هر کدوم از ما براشون وبینارهای 90 دقیقه‌ای میفرستیم و یه مقدار از اطلاعات رو میگیرم با این وبینارهای رایگان و اگه واقعا میخوان که اطلاعات بیشتری رو بگیرن $149 پرداخت میکنن و این $149 کاملا ریفاندبل، اون امانتیه در کنار ما، در کنار کمپانی، و اگه نخواستن میان از نزدیک میبینن و چیزی رو از دست نمیدن و اگه نخواستن دیدن که نمیتونن این کار رو انجام بدن بهشون برگردونده میشه این $149. حالا هر کسی که خواست و واقعا دوست داشت که اطلاعات بیشتری در مورد این بیزنس بگیره، به من، به پروا جان، ملیحه جان، در هر کدوم از ما وبسایت های خودمونو داریم، ثبت نام کنم و ما در خدمتشون هستیم. ایشالله که میبینیمشون.
حتما. خیلی ممنون از اونایی که این لایو رو دیدن. ایشالله یه هفته دیگه با یه موضوع دیگه در کنار شما هستیم. به امید دیدار. به امید دیدار. خدا نگهدار. خداحافظ.